همانطور قبلا خبر داده بودیم پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین اخیراً به مناسبت 70 سالگیش پرزیدنت تاجیکستان امومالی رامون را با اردن за заслуги перед отечеством درجه سیوم قدردانی کرد. در فرمان پوتین گفته می شد که امومالی رامون برای سهم بزرگ شخصیش در تحکیم روابط شریکی و اتفاق استراتژیکی بین فدراسیون روسیه و جمهوری تاجیکستان اینچنین تامین ثبات و امنیت منطقوی با این مکافات دولتی روسیه سزاوار گردانیده می شود. این اردن جنجال نو دیپلماتی را بین قرقیزستان و تاجیکستان برانگیخته است. سخنگوی رسمی وزارت خارجه قرقیزستان چنگیز کوستبایف سهم امومالی رامون را در تامین ثبات و امنیت در منطقه به چالش کشیده در یک مطلب با نام مکافات گوناگون را یافت. همگی بعد چند روز مناقشه خونین در مرز تاجیکستان و قرقیزستان تقدیم شدن چنین اردن با یک طرف مناقشه را سوال برانگیز نامید. سخنگوی وزارت خارجه تاجیکستان شاهین صمدی در یک اظهارات این بیانیه همتای قرقیزش را محکوم کرد و گفت چنین بیانیه ها غیر قابل قبول بوده، جوابگوی میارهای آداب دیپلماتی نیست. روز 7 اکتبر وزارت خارجه تاجیکستان سفیر قرقیزستان در دوشنبه ایرلان عبدالدایف را به وزارت دعوت کرد و به او در رابطه با این اظهارات کوستبایف نوت اعتراضی سپرد. وزارت خارجه تاجیکستان گفت جانب تاجیکستان چنین اظهارات پست کاتب مطبوعات وزارت کارهای خارجه قرقیزستان را دلیل از بین رفتن فرهنگ سیاسی و نبودن آداب عادی دیپلماتی ارزیابی می‌نماید. وزارت خارجه قرقیزستان به دنبال سفیر تاجیکستان در بشکک نظیرمند علیزاده را به حضور خوانده اعتراض دوشنبه را در رابطه با بیانیه سخنگویش نوجا نامید. به سفیر تاجیک در بشکک اظهار داشتند که قرقیزستان کشور دموکراتی است و بر اساس قانون اساسیش هر شهروند حق بیان عقیده خود را دارد. روزهای 14 و 17 سپتامبر سال 2022 در مرز تاجیکستان و قرقیزستان مناقشه خونین سر زد که با بیش از 120 کشته و بیش از 400 زخمیش خونین‌ترین مناقشه در تاریخ مناقشه‌های مرزی تمام آسیای مرکزی بعد سقوط اتحاد شوروی دانسته می شود. هر دو جانب یکدیگر را در شروع این مناقشه عیبدار می کنند.